سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز از دختر امیرکبیر و دلیل بدنام شدنش در تاریخ بهتون میگیم. ممنون که امروز هم ما رو انتخاب کردین و وقتتون رو به ما اختصاص میدین. و باز هم ممنون از حمایت صمیمانه‌تون که از طریق لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون نسبت به ما دارین. حمایت شما باعث میشه که بهتر از قبل عمل کنیم. ممنون میشم با پیشنهادات و نقطه نظراتتون ما رو در جهت بهتر شدن همراهی کنید. یادآوری میکنم در صورتی که از برنامه‌های ما خوشتون اومد حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم در جریان برنامه‌هامون قرار بگیرین. خاقان زنی است که در تاریخ به روایت زندگی نزدیکانش تصویری بدنام و مخدوش به یادگار گذاشته. دختر بزرگ امیرکبیر و عزت‌الدوله، نوه مهدولیا خواهرزاده ناصرالدین شاه، همسر مظفرالدین شاه، مادر محمد علی شاه و نظیر آن رد پایی از تاج الملوک فراهانی است که در 10 مهر ماه 1287 چند ماه بعد از تبعید فرزندش از ایران در راه رسیدن به او با بیماری درگذشت. در تاریخ ناگفته ایران زنان زیادی هستند که جز نام نشانه دیگری از اونها نداریم. زنانی که به دنیا می اومدند تا پشت درهای بسته حرمسراها زندگی کنند و به عقد مردی در بیان و پشت همون درهای بسته بمیرند بدون اینکه کسی حتی نام اونها رو بشناسه. اما همه این زنها این مرز تولد تا مرگ رو بدون تاثیرگذاری در روند تاریخ طی نمی‌کردند. یکی از این زنان تاج الملوک ملقب به ام خاقان بود. زنی که بی تردید وجودش در شکلگیری بخشی از تاریخ معاصر مؤثره. آنچه از او مشهور هست گزارش‌هایی است که در روزنامه‌های دوره مشروطه نوشته و به اون نسبت‌های غیر اخلاقی داده شده. شاید هیچ زنی به اندازه ام خاقان نباشه که به صراحت در روزنامه‌ها متهم به خیانت شده و این نسبت به جایی رسیده بود که محمد علی شاه رو فرزند مظفرالدین شاه ندونسته و او رو فرزندی زنازاده میدونند. با این همه هیچ روایت مدونی از زندگی او وجود نداره و هر چیزی که در مورد او میدونیم به اعتبار وابستگان او هست. میدونیم که او دختر امیرکبیر و عزت‌الدوله خواهر ناصرالدین شاه بوده و از سمت مادری نوه مهدولیا یکی از قدرتمندترین زنان تاریخ معاصر بوده. مادرش عزت‌الدوله هم زنی جسور بود و بسیاری از کسانی که با او دیدار کردند معتقد بودند زنی بی‌پروا با زبانی بسیار تند بوده که حتی شاه هم از اون در امان نموند. او زنی هست که از شاهزاده‌ای که ولیعهد رسمی هست طلاق میگیره و فرزندانش رو که یکی از اونها ولیعهد بعدی هست از پدر میگیره و بار دیگه ازدواج میکنه. اینها نشانه‌هایی هستند که نشون میده ام خاقان زنی حرم نشین نبوده. و اگرچه تلاشی برای اینکه پا جای پای مهدولیا بذاره نداره، اما بخش‌هایی از اخلاق‌های او رو به میراث میبره که رسانه‌های دوران مشروطه جسارت میکنند تا به او بدترین تهمت‌ها رو بزنند. اما این تنها جرم او نبود که نخواسته بود با فرزند قاتل پدرش زندگی کنه. همچنین مادر شاهی بود که مخالف خواست عمومی مردم برای حکومت مشروطه بود. و این دلیل بیشتری برای تهمت‌هایی هست که نام ام خاقان رو با خود همراه می‌کرد. او همچنین نقطه تداوم سلطنت قاجاریه بعد از مشروطه بود و این نکته‌ای هست که نمیشه اون رو نادیده گرفت. زندگی ام خاقان هیچ وقت درست روایت نشد و همه چیز مانند پازلی چند هزار تکه کنار هم قرار می‌گیرند. او نخستین فرزند مشترک امیرکبیر و عزت‌الدوله خواهر ناصرالدین شاه قاجار است. ناصرالدین شاه که در سفر میان تبریز تا تهران مرید امیر نظام میشه، در نخستین حکمی که پس از تاجگذاری میده، میرزا تقی‌خان فراهانی رو با لقب اتابک اعظم به عنوان صدر اعظم منصوب میکنه. او همچنین برای به دست آوردن بیشتر دل این صدر اعظم جدی و کاربلد هم لقب امیرکبیر رو به او میده
و هم تنها خواهر تنیش رو به عقدش در میاره. این ازدواج که در سال اول سلطنت ناصرالدین شاه رخ میده، نخستین بخش از زندگی خاقان رو شکل میده. در نامه‌ای که امیرکبیر به ناصرالدین شاه میفرسته، خبر تولد نوزاد دختری رو به او اعلام میکنه. دختری که به نظر میرسه بسیار سخت به دنیا اومده و مادر را اونطور که امیر نوشته زحمت زیادی داده. قربان خاک پای همایون مبارکت شوم. دستخط همایون زیارت شد. احوال این غلام را استفسار فرموده بودید. از تصدق سر سرکار همایون. خوب و مشغول دعاگویی هستم. ملکزاده دیشب بعد از زحمت زیاد و بیخواب ماندن همه، یک نفر کنیز برای خانه‌زادی قبله عالم روحنا فدا زاییدند. این تنها سند تولد دختری است که تا مدت‌ها کسی نمی‌داند نامش چیست و حتی در چه تاریخی این نامه نوشته شده. اما قرائن موجود و رابطه امیر با شاه نشان میده که باید حدود سال 1265 یا 1266 یعنی اولین سال و شاید هم سال دوم سلطنت ناصرالدین شاه باشد. باز از خلال نامه‌های امیرکبیر است که متوجه می‌شویم این دختر هنوز شیرخوار است که ملکزاده خانم فرزند دیگری را باردار می‌شود. فرزندی که هرچند امیر آرزو می‌کنه غلام خانزاده شاه شود، اما دختر دیگری می‌شود که بعدها نامش به عنوان همدم الملوک ثبت می‌کنند. تاج الملوک هنوز به سن 3 سالگی نرسیده بود که بر اثر اختلاف میان پدر و مادر بزرگش، این مهدولیا مادر بزرگش هست که پیروز میشه و حکم عزل و تبعید امیرکبیر رو از ناصرالدین شاه میگیره. در روایت هایی که از تبعید امیرکبیر ثبت شده، اشاره مستقیمی به دخترانش نشده، اما میدونیم که عزت الدوله شوهرش رو رها نکرد تا به تنهایی به کاشان بره. ناصرالدین شاه از او میخواد که او با 2 دخترش در تهران بمونه و او میگه که حاضر نیست همسرش رو تنها بذاره تا هر بلایی که میخوان سرش بیارن. حضور این 2 کودک در کاروان تبعیدی های کاشان اونقدر تاثیرگذار هست که حتی همسر سفیر انگلیس که در عزل امیرکبیر نقش مهمی داشت، دلش به حال اونها میسوزه و میخواد که بره و به اونها در سفارت پناهندگی بده. هر دو درون تخت روانی حرکت میکردند که در محاصره قراولان قرار داشت. این صحنه بی‌شباهت با تشییع جنازه نبود. اما تاج الملوک خردسال به همراه پدر و مادرش به کاشان میره تا 54 روز بعد از عزل پدر نامه و خلعتی که سحرگاه میرسه حکم قصد رأی امیر رو با خودش بیاره. درباره اتفاقی که صبح روز 20 دی 1230 خورشیدی در حمام فین کاشان رخ داد و امیرکبیر رو به کام مرگ برد، روایت‌های زیادی وجود داره. میدونیم مرگ امیرکبیر در روزنامه رسمی در اثر نقرس اعلام شده بود، اما این دلیل اون نبود که درون درهای بسته حرم ناصری و در چشم شاه و مادرش روایت اصلی گفته نشه. مادر چند هفته بعد از خاکسپاری امیر با 2 کودکش به تهران برمیگرده و یک سره به دیدار برادر تاجدار میره و در مقابل چشم نمایندگان فرنگی و صدر اعظم بعدی هرچه فحش بلد است نثار ناصرالدین شاه و مهدولیا و کسانی که باعث مرگ امیر شدند میکنه. ممنون که تا پایان برنامه همراه ما بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. نظرتون رو بنویسین، لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید بهمون سر بزنین. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.